بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمت‌های خوب و مفید و توفیقات ارزشمند و گرانبهایش. از اینکه توفیقی حاصل شد امروز در خدمت فرزندان عزیزمون که خیلی دوستشون داریم و امید آینده جامعه انسانی و اسلامی هستند و سرمایه‌های پایدار و ارزشمند این جامعه انسانی و اسلامی هستند در خدمتشون باشیم و در جمعشون باشیم. بی نهایت خداوند و سپاسگزاریم. واقعا سعادتی است در خدمت کسانی باشیم و در جمع عزیزانی که در آینده مهمترین نقش در توسعه، توانمندی، تعالی و ترقی و سعادت جامعه انسانی و اسلامی میتونن ایفا بکنن و داشته باشن. شما بهترین قشری از جامعه هستید که زمین و زمان احساس رضایت و خرسندی داره از اینکه افرادی مثل شما بر روی زمین قدم میگذارن، چون شما قشر تحصیل کرده هستید، یک قشر ویژه، قشر خاص. توان و ظرفیت انسان یا قدرت انسان اون قسمتی ازش میشه به عنوان یک توان و قدرت و ظرفیت نام برد که برای توسعه، رشد، بالندگی و سازندگی و عمران و آبادی باشه. ما وقتی میگیم شما بهترین قشری هستید که روی زمین قدم برمی‌دارید، از این جهت که امیدمون به این هست که در آینده بتونید یک جامعه هدف از هر نظر تکامل یافته، ایدئال، مرغوب، مطلوب ایجاد بکنید. انسان‌های بی‌سواد شاید در حد خودشون انسان‌های صالحی باشن، اما کار تنها با انسان‌های صالح پیش نمیره. ما اینو نمیخوایم که بگیم قشر بی‌سوادمون متدینن
و قشر تحصیل کرده و متخصص ما بی تقوا و غیر متدین. این خیلی خطرناکه. قشر بی سواد متدین، قشر متخصص تحصیل کرده فرهیخته دانش آموخته غیر متدین. نه، هیچ چیزی مانع نیست که شما متخصص باشید، متعهد نباشید. شاید خیلی از بچه های ما بگن شما جامعه نیاز به تخصص ما داره. نه، جامعه نیاز به تخصص و تعهد شما داره. هر دوتا برای ما، هم خودت برای ما مهمی، هم آبرو و شخصیتت و حیثیتت و کرامت انسانیت و اخلاقت و طهارت و پاکیت و مسئولیت پذیریت و تقوات، هم تخصصت. شاید یک مهندسی بگه خب حالا من مهندسم، طرحهای خوب طراحی میکنم، اجرا میکنم، حالا سیگارم بکشم، مشروبم بخورم، روابط نامشروع هم داشته باشم، من طرحهای خوب طراحی میکنم، اجرا میکنم. ما نگاهمون به شما خیلی بزرگتر از اینه. شما سرمایه های ما هستید. دوست نداریم ما بچه هامون از تو زباله پیدا نکردیم که این نگاه بهشون داشته باشیم. بچه های ما سرمایه های ما هستن. همه چیزشون برای ما مهمه. آبرو، حیثیتشون، جایگاهشون، شخصیتشون. انسان بنیادی ترین و مهمترین عنصر یک جامعه هست. و این انسانی که میتونه انسانهای دیگر رو تحریک بکنه، جهت بده، شکل بده. غیر از اینه انسانها توسط انسانها ساخته میشن. درسته ما میگیم قرآن سنت، ولی همین قرآن و سنت باید یک انسان ساخته شده‌ای باشه، انسان به کمال رسیده‌ای باشه که انسان‌های دیگر رو تحریک بکنه، مسئولیت پذیری باشه، مهربانی باشه، خیرخواه و دلسوزی باشه تو جامعه. وگرنه انسان‌های دیگه تحریک نمیشن، جهت پیدا نمی‌کنن. بدون سرپرست که نمیشه، دیمی که نمیشه ما رشد بکنیم، هدایت پیدا بکنیم، مسیر درست. خیلی پدر و مادرها بهشون اجازه بدید حتی اگه بی سوادن. بچه های ما امروز از خیلی از پدر و مادرانشون باسوادترن. ولی اگر پدر و مادر یک دغدغه‌ای نسبت به این فرزند دانشگاهی که داره دانشگاه میخونه یا تو مقطع ماجستر و دکترا ارشد داره میخونه
یه وقتی یک سری مسائل اخلاقی تذکری به فرزندش، دخترش و پسرش بده، بهش حق بدید این دغدغه رو داشته باشه. چون شکارچی های ماهری امروز در دنیا هستن که دنبال سرمایه های ما هستن. بالاخره شما رشته های مختلف داری میخونید، شما یک رشته که نیستید. ما فکر میکنیم بچه های ما وقتی که تو مقطع ابتدایی هستن نیاز به مراقبت پدر و مادر دارن، بزرگتر دارن. وقتی که وارد دانشگاه شدن، سنشون به 18 و 19 و 20 رسید، بالاتر رفتن به 25 رسید، دیگه خطر رفت شده. اینها دیگه خودشون بزرگن. دیگه نیاز به کسی ندارن. علما میگن وقتی تو بزرگتر میشی، خطرم به اندازه تو بزرگتر میشه. همینطور که تو بزرگ میشی، خطرم بیشتر بزرگ میشه. شاید تو مقطع ابتدایی با بچه های ما کاری نداشته باشن، ولی تو مقطع دبیرستان، تو مقطع دانشگاه، وقتی بالاتر میرن، خیلی با بچه های ما کار دارن. خطر به اندازه‌ای که خودت بزرگ میشی بزرگ میشه. ما باید مواظب هم باشیم، به فکر هم باشیم، ایمنی سازی بکنیم، فرهنگ سلامت رو در جامعه بالا ببریم، مسئولیت برای فرزندانمون ایجاد بکنیم، فرهنگ نگفتن و بله گفتن دانشجوهای ما، عزیزان ما بدونن کجا و به چه کسی بله بگن و به چه برنامه‌ای و به چه کسی و چه برنامه‌ای نه بگن. خیلی از بچه‌های ما رفتن سربازی، تو سربازی خودشونو پیدا کردن. یه دوست خوب تو سربازی نصیبشون شده، قبل از اینکه برای سربازی پایبند مسائل اخلاقی هم نبوده، پایبند تعهدات دینیش نبوده، رفته تو سربازی، دوست خوبی تو سربازی نصیبش شده، طرف برگشته فکر میکنید که یه شخصیت دینی و اخلاقی است و ایمانی است. تأثیر دوست. خیلی وقتا تو خانواده مذهبی بوده، رفته دانشگاه، تو دانشگاه سیگاری شده، تو دانشگاه معتاد شده، تو دانشگاه مشروبی شده. یه دوست. خیلی وقت بوده تو خونه پایبند بوده، رفته داخل سربازی فاسد شده. تأثیر دوست و غفلت و زودباوری و زمام خود رو سپردن به هر کسی. ما دانشجوهایی داریم که اصلاً 1 سال هم درس دینی نخوندن، تو هیچ کلاس دینی هم شرکت نکردن، ولی باور بکنید تو جاهایی دارن درس میخونن که اگر کسی شخصیت اونها رو نشناسه و اونها رو از نزدیک نشناسه، فکر میکنن اینا بی‌تقوان. اگه طلبه های ما تو مدرسه دینی خودشون رو حفظ کردن، این هنر نیست. اگر جایی امکان گناه برای انسان ممکن نباشه بگه من گناه نمی کنم، خب این هنر نیست. خب طرف تو مدرسه دینی است، کلاساش هم تو مدرسه دینی است، مدرسه دینی مسجد خونه، مدرسه دینی مسجد خونه، ولی هنر اینجاست که تو قلب فساد، تو دنیای باز، همه چی برای انسان مهیا باشه، اینجا انسان خودش رو حفظ بکنه. میگم ما بعضی از دانشجوهامون داریم که یک دوره 20 روزه هم مسائل دینی نگذراندن،
ولی از خیلی از طلبه های ما با تقواترن، جلوترن، منظمترن، هدفمندترن، مسئولیت پذیرترن. ما میگیم تو رمضان ما خاطره داریم از دانشجوهامون. سال 69 که من برگشتم تا الان ما تو ماه رمضان بیشترین کسانی که میان مسجد حاج یوسف سورو دو قشرن، بازاری های جوان، دانشجوها. بیشترین دانشجوهایی که می آمدن اونجا دانشگاه علوم پزشکی بودن. نماز تراویح می آمدن، می موندن نماز قیام، سحری با هم می خوردیم می رفتن. من خیلی از بچه هامون الان می بینم که الان فوق تخصص گرفت تو قلب، تو مغز و اعصاب، تو جاهای دیگه. یه وقت صدفتاً تو یک بیمارستونی، تو یک جلسه‌ای، تو یک مطبی میرم، یه دفعه از من سوال میکنه شیخ منو بیاد میارید؟ نه، یه کمی. خب بعد از 10 سال من چهره ها رو، من فلانی هم شبهای رمضان می آمدم، خیلی عالیه. شبهای رمضان می آمدن، نماز قیام، نماز تراویح، سحری جمعی، افطاری که برای دانشجوها برگزار می کردید. ما دوست داریم که شما هم در زمینی تخصص و هم تعهد و هم مسئولیت پذیری، هم مشارکت‌های بالای اجتماعی، همه جا حضور پررنگ داشته باشید. شما برای ما مهمید. 3 نکته استراتژیک هست که ما باید بهش توجه بکنیم. یک، حضوره. یک حضور. 2، مثبت بودن و مفید بودن. نه هر حضوری ما نیاز داریم. ما دنبال سیاهی لشکری نیستیم. ما نمیخوایم فقط کارامون با نعره تکبیر. اینا احساسات. حضور، مثبت بودن و مفید بودن و قدرت‌های غیر خشن. دنبال تقابل هم نیستیم. حضورتون باید پررنگ باشه. شما میتونید یک دانشجوی معمولی باشید، بری دانشگاه درس بخونید یا نخونید، قبول هم بشید. امروز همه قبول میشن. تو ایران همه قبول میشن. این یک بخشنامه است. این یک بخشنامه است. همه باید قبول بشن. اونی که با نمره 10، اونی که باید 12، اونی که 15، اونی که 20. نه 20 ها واقعیه، نه 12 ها واقعیه. ولی خیلی ها واقعا خودشون واقعی هستن. فرافکنی نکنید. نمیشه، نمیذارن. ما اقلیتیم. من سال 58 رفتم
56 اقدام کردم برای دانشگاه مدینه 2 سال قبل از انقلاب. اون موقع شما به دنیا نیامده بودید، هیچ کدوم از شما 40 سالش نیست. سی سال من برگشتم، بعد از 30 سال الان جلوی شما نشستم. گوشم کجاست؟ گوشم کامله یا نصفش بریده شده؟ چشمم سر جاشه، لبام سر جاشه، خودمم من. هراس افکنی نکنیم، مسائل رو بی خود و بی جهت بزرگ نکنیم. من یه فرد گمنامی نیستم که یه گوشه‌ای بنشینم کسی کاری بهم نداشته باشه. مشارکت در اوج، هم داخل هم بیرون، تو استان، داخل کشور، خارج از استان، تو همه زمینه ها. فرافکنی نکنیم، نمیشه، نمیذارن، ممکن نیست. تو میتونید بری دانشگاه درساتو پاس بکنی، کاری به هیچی نداشته باشی. دانشجو باید مشارکت داشته باشه. درسایی که تو دانشگاه میخونه اون اصلا بحثش جداست. ماهی یک کتاب غیر درسیتون بخونید، سالی 12 تا کتاب مفید تو زمینه‌های مختلف، تو مسائل فرهنگی، علمی دانشگاه، اگه مجله هست، ماهنامه هست، فصلنامه هست، مقاله نویسی هست، شرکت بکنید. خواهرزاده های من، بچه های من هم دانشجو هستن، هم سن سال شما هستن. غیرت داشته باشید. امروزه عزیزان من و فرزندان من، کسانی که غیر متهم به تدین هستن موفق‌ترن تو دعوت اسلامی. اگر من بیام حرف دینی بزنم، اخلاقی بزنم، میگم فلانی شیخ دانشگاه اسلامی خونده، فلانی شیخ مدرسه دینی و حوزه خونده. ولی اگر یه پزشک مثل شما، یه مهندسی، یک استاد دانشگاهی، یک مشاوری، یک روانشناسی بیاد حرف دینی و اخلاقی بزنه، کسی تو دهنش نمیزنه. امروز تو کشور ما ملا ستیزی هست دیگه، نه؟ ملا گوریزی هست، ملا ستیزی هم هست. امروز دعوتگران واقعی به اخلاق و موفق پزشکان، اساتید دانشگاه، فرهنگیان، معلمان، هنرمندان، ورزشکاران، بیزنسمنان، تجار، اینا اگر بیان تو میدان دعوت اسلامی و اخلاق اسلامی کولاک میکنن. من چند شب پیش لمزان بودم، یه داستانی رو برای عزیزانم اونجا بالاخره تو فضای مجازی هم پخش شد. شخصی به اسم دکتر عبدالرحمن سمیت، اهل بندرلنگه است، محله سمیتیا تو بندرلنگه. من حدوداً 15-20 سال پیش شاید تو دبی صدفتاً ملاقاتش کردم، نهاری با هم خوردیم.
ایشون یکی از موفق‌ترین دعوتگران اسلامی در جهان اسلام معاصر هست. بچه‌های خودمونه. ایشون دانشکده پزشکی بغداد و یک دانشگاه هم در انگلیس و کانادا، تخصصش دستگاه‌های گوارشی و داخلی است، بیماری‌های داخلی. پزشک بوده، مناصبی هم تو تخصص خودش داشته، مسئولیت‌هایی، مقاله‌هایی نوشته، مدیریت‌هایی داشته، مسئولیت‌هایی داشته. میخوام بگم که چه شما میتونید پزشک باشید، مهندس باشید، روانشناس باشید، استاد دانشگاه باشید، اما متخلق به اخلاق زیبای اسلامی و انسانی باشید، با یک شخصیت عالی. بزرگترین امتیاز دین مبین اسلام اینی که میپردازه به تکوین و شکل دادن به شخصیت انسان. بزرگترین امتیاز چه؟ دین اسلامی. این عبدالرحمن سمید بعد از چند سال که در تخصص خودش کار کردن، به این نتیجه رسیدن که باید بره تو میدان دعوت اسلامی. انجمنی در کویت دارن، انجمن خیریه که فقط در آفریقا خدمات میده. میگم نه دانشگاه اسلامی خونده، نه حوزه خونده، پزشک بوده خودش و خانمش. وقتشونو در قاره آفریقا، بهترین وقتشونو، خانمش هم همپاش و همسفرش و همراهش، به دعوت اسلامی پرداختن. تو این چند سالی که آمد تو بحث دعوت اسلامی، که خودش هم الگو بود و خانمش، تو اخلاق اسلامی، تو چیزی که شیخ یوسف میگفت حقوق بشر. یه وقتی قبل از انقلاب یه روغنی تو بندر عباس، من بچه بودم، اون روغن اون موقع تو بندر بود به اسم روغن آلندی، در اصل روغن هلندی بود. کشور اندونزی 30 سال مستعمره هلند بوده. ما در اونجا نخله‌های روغنی داریم در مالزی و اندونزی. درخت نخل مثل نخل خودمونه ولی روغنی است. چون اندونزی مستعمره هلند بود، این روغن رو به اسم هلند تو دنیا پخش میکردن، یعنی مصادره. امروز اخلاق اروپاییه، صداقت، امانت، طهارت، به خاطری که ما که داشتیم کنارش گذاشتیم. مسئولیت پذیری، وقت شناسی، شفافیت، وقت گذاشتن، حقوق بشر. ما با فرهنگمون بیگانه شدیم، اونا چه؟ جوانای تحصیل کرده ما میگن اسلام واقعی اونجاست. راست میگن. این دکتر عبدالرحمن سمید واقعا یک الگو بود تو همه این مسائل. یازده میلیون و 500 هزار نفر در دنیا توسط ایشون و خانمش مسلمان شدن. کدوم شیخی تو منطقه خودمون 1 میلیون توسطش، 100 هزار نفر توسطش هدایت پیدا کردن، ارشاد شدن، راهو پیدا کردن با راهنمایی‌هاش.
11,500,000 نفر، 500,000 500,000 نفر تو 3 تا کشور بوده توسط معاونش، تو کینیا، ماداگاسکار و جیبوتی. 500,000 نفر، 11 میلیون هم تو آفریقا، زمانی که منتقل شد دیگه به آفریقا. برید تو سایتش بزنید دکتر عبدالرحمن سمیت، بخونید زندگیش و کارهایی که یک پزشک انجام داد تو آفریقا. چند تا دانشگاه درست کرده، چند تا بیمارستان، بورسیه چقدر دانشجو. ماه رمضان افطاری برای 1,000,000 نفر تو 40 کشور دنیا سفره پهن می‌کرده. ولی مهمترین چیزی که منو تکون داد این 11,500,000 نفری که تونسته اونها رو قانع بکنه. محبتش، صداقتش، خیرخواهیش، اخلاقش، تعاملش، مسئولیت پذیریش، حفظ کرامت انسانی انسانها، خیرخواهیش، مهربانیش. دنیا میدانی است برای به نمایش گذاشتن هنرهای زیبا. حتما این داستان این دکتر عبدالرحمن سمیت رو بخونید. اینها میتونن بهترین دعوتگران باشن. تو تخصصتو بگیر، ولی به این نکته هم توجه بکن که تو مسئولید و تو سفیرید، باید ایفای نقش بکنید. تو مقاله های خیلی عالی بنویس، بفرست، هنرهای زیبا تو به نمایش بگذار. اصلا من میگم دنیا میدانی است برای نقاشی های زیبا و قشنگ، برای تابلوهای زیبا. اصلا تابلوهای زیبا رو طراحی بکن. هنر وقتی زیبا میشه، اخلاق وقتی زیبا میشه، مذهبش جهانیه. اگه یه مسلمان یه تابلو خیلی قشنگی بکشه، یهودی هم بهش نمره میدن، مسیحی هم بهش نمره میدن، بودایی هم بهش نمره میدن. تابلوهای قشنگ بکشید، نقاشی های قشنگ بکشید، طرحهای زیبا ارائه بدید، تعامل زیبا داشته باشید، هنر ارتباطات داشته باشید. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. من حتی اگر نخوام نگاه به این تابلو تو بکنم نمیتونم، از بس که جذابه. نمیتونم تو رو نادیده بگیرم. اگر دلم نخواد با تو مشکلم داشته باشم، از نظر مذهب، از نظر دین، از نظر ایده، از نظر، ولی اونقدر این نقاشی تو، این تابلو تو قشنگه و جذاب و دلرباست که آدم رو دیوانه میکنه. دیگه نمیپرسه این مذهبش چیه. تو دانشگاه، تو جامعه الگو باشید. این یه نمونه. پزشکه، مهندسین موفق ما داریم که دعوتگرن از علما، خواننده های مشهور، کات استیفنز، یوسف اسلام. بیر نگاه کنید کات استیفنز در دنیا چه کارهایی داره میکنه. مشهورترین خواننده پاپ انگلیس بوده، عمرشو در عیاشی و خوانندگی و هیچ چیزی کم نداشته.
از مال کم نداشته، دخترهای زیبا در کنارش بودن، ایشونو شراب انواع. ولی یک دفعه متحول میشه. یک کتابی هست از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب، از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. زندگی نامه بیش از 100 شخصیت برجسته جهانه. کشیش‌های برجسته چطوری متحول شدن، ورزشکارا، هنرپیشه‌ها، خواننده‌ها، فیلسوف‌ها، تجار و سرمایه‌داران. یکی از این شخصیت‌ها پروفسور روژه جارودی است، بزرگترین فلسفه‌دان فرانسه با خانمش بعد از 30 سال تحقیق. یک کتاب دیگه هست به اسم راهی به سوی دلها، اینو حتما بخونید. راهی به سوی دلها، این برای دعوتگران خیلی عالیه. کمی مغزمون رو تکون بدیم، خودمون رو تکون بدیم. همین که به من گفتن دانشجو دیگه، دانشجو یعنی دانشجو، نه هر دانشجویی. تا گفتن شیخ یعنی دیگه اگه شیخی و شیخ الاسلامی هست همه خودشه. یه ضرب المثلی تو افغانستان هست، میگن ازاجا همون ازاجاست اما دهان ملا عثمان میخواهد. شاید 100 تا شیخ چه ازاجا تفسیر بکنه، اما وقتی ملا عثمان تو افغانستان ازاجا رو تفسیر میکرد هنوز بسم اللهش نگفته بود، مردم متحول میشدن. نگاه ضعیفی به خودتون نداشته باشید. خیلی وقتا انسان خودش رو تحقیر میکنه. وقتی نگاه پایین به خودت داشته باشی، من نمیتونم، من ضعیفم، من عاجزم، من داغمونم، من فلانم، من کسی حامی ندارم. خودت حامی خودت باش. این نگاه رو از خودت بلند بکن تا بلند بشید، وگرنه اگه پروفسور هم بشید تو زمین افتادید. درد نداری قابل تحمل، درد داشتن و دارایی قابل تحمل نیست. یه وقتی کسی نداره، فقیره، با یک نون و محیاوه هم سیره با نون و ماستی، ولی خیلی ها درد دارایی اونها رو داره چه نابود میکنه. درد بیماری قابل تحمله. طرف سرطان داشته، رفته دکتر گفته 2 ماه دیگه میمیری، گفته کار خدا شکر خدا، انا لله و انا الیه راجعون. درد سلامتی خیلی سخته. اونایی که سالمن و از سلامتی دارن رنج میبرن، سلامتیشون به درد هیچ کس نمیخوره، نه به درد خودشون نه به درد جامعه. نگاهتون به خودتون نگاه بلند باشه. من باید نقش آفرینی بکنم، دنیا رو متحول بکنم، نگو روستای چاهو و شهرو و محله سرور رو متحول بکنم. این چه نگاهیه؟ من باید دنیا رو متحول بکنم. حرفی برای گفتن در زمان خودم و بعد از خودم داشته باشم. این نگاه به خودتون داشته باشید. آدم تا جایی میری که فکرش بره. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هموطن سارا، جهان همارا. کل مردم جهان مال منن. من براشون برنامه دارم. شما خیلی فرصت دارید. من نمیتونم برای هر کدومتون قیمت بذارم. این دخترم 500 میلیون قیمت داره، این 500 میلیون، اون 1 میلیارد، اون 100 میلیون. اصلا شما قیمت ندارید. 1 ثانیه تون ما به 500 میلیون نمیفروشیم، به شرطی که شما خودتون رو پیدا بکنید. گفتم مهمترین و بنیادی ترین عنصر یک جامعه انسانه و این انسانه که میتونه انسانها رو تحریک بکنه. دکتر عبدالرحمن سمند 11 میلیون انسان رو تحریک کرد، جامعه هدف رو ایجاد کرد.
و این کار میسر نیست مگر با دو چیز: یک، آموختن، دو، آموزش. کسی که میخواد جامعه هدف رو ایجاد بکنه و یک جامعه هدفمند، مسئولیت پذیر، توسعه یافته، پاک، متماسک، باید اول به خودش بپردازه. آموختن، بعد آموزش. جامعه با آموزش تحریک میشه. آموزش بزرگترین و مهمترین نوازش اجتماعی است. اگه جامعه تو دوست دارید، با آموزش اونو نوازش بده. این نوازش پایداره. این که تو جامعه رو آموزش بدید، این نهایت عاطفه یک انسانه که من باید این انسان رو توانمند بکنم، سر پا بکنم. پیامبر صلی الله علیه و سلم از جاهلان هادیان درست کرد. در زمان بعثت پیامبر هیچ جامعه‌ای به اندازه جامعه قریش جاهلیت نداشت. پیامبری که سواد خوندن و نوشتن نداشت، با قرآن و آموزش این قرآن و این هدایت به اون انسانهای جاهل، از جامعه جاهلان هادیان درست کرد و بعد از هادیانی که تولید کرده بود با آموزش، آمد مجاهدینی و مسئولیت پذیرانی رو درست کرد و دعوتگرانی که دولت‌های قدرتمند زمان خودشون، فرس، روم، فتح کرد. نگو من شیخ نیستم، من طلبی نیستم، من دانشجوی پزشکی هم، من دانشجوی مهندسی هم. من چطور؟ اگه دانشجوی مهندسی یا طرح‌های خیلی عالی، طرح ارائه بده، از روستای خود شروع بکن، ولی هدف تنها روستای خود، اونجا سکوی پرتابی باشه. با یک طرح معماری که تو طراحی میکنید، شاید چند ماه پیش دانشگاه هرمزگان آمد یک همایش بزرگداشت از پروفسور عبدالمجید عرفئی برگزار کرد. نمیدونم خبرتون شد یا نشد. هم چند ماه پیش تو بندر عباس. این پروفسور عرفئی تنها کسی است که خط باستان رو میتونه بکنه در دنیا، نفر دوم نداره. یه برادرش هم اینجاست، ارگ بم، مهندسین ارگ بم، مهندس عرفئی. یه برادرش هم پزشکه. همشون منحصر به فردن. یک ایرانی، یک هرمزگانی، یک سنی. در دنیا خودش تنهاست، مرد اوله. پروفسور خوشنودی که به رحمت خدا رفت، استاد دانشگاه بود تو دانشگاه زاهدان. این کسی بود که امپریال کالج لندن، دانشگاه سلطنتی انگلیس در قلب لندنه، کلید کتابخانه دانشگاه بهش داده بودن که هر ساعتی از شب و روز میخواد خودش بره تو دانشگاه، تو کتابخانه تحقیق بکنه. به یک ایرانی یک ویلای تو قلب لندن براش داده بودن، هزینه سفرهای پژوهشی و تحقیقاتیش تو کل دنیا امپریال کالج لندن پرداخت میکرد. وقتی تو خیابانای بندر عباس راه میرفت، سرش اینطوری بود، هیچ موقع نمازش قضا نشد. این مرد پروفسور خوشنودی، برادرش هم هست که تو دانشگاه پیام نور بود، ولی اونی که به رحمت خدا رفت تو قبرستان قلاتو هم دفن شد. جالب اینجاست، با اون عظمت، امپریال کالج لندن، ویلا، کلید کتابخانه، هزینه های سفرهای تحقیقاتیش، ولی نمازاش قضا نشد. ما این میخوایم.
دانشجو بره تو دانشگاه، نمیدونم لباسای عجق وجق بپوشه، نمیدونم بریم فلان جای سیگاری بکشیم، بریم فلان جای چیزی بخوریم، نمیدونم شاد باشیم. دنیا رو ما تو مبهوت بکن با اون کارهای بزرگی که انجام میدید. 10 تا 12 تا مقاله بنویس تو پروفسور میشی. دنیا خریدارت اگر اینجا کسی خریدار نداری، ولی ما دوستتون داریم، شما مال ما هست. آموختن و آموزش تنها راه ایجاد یک جامعه هدف عالی است. انسان ها میتونن انسان ها رو تحریک بکنن. 2 چیز خیلی مهمه، 3 چیز. یکی این که فرافکنی نکنید، مسئولیت بپذیرید، میتوانم خدایا یاریم کن. اینو باید بگید، با قدرت باید بگید، با صدای بلند. اصلا جلو آینه بیست، بگو میتوانم خدایا یاریم کن. نمیتوانم یعنی چی؟ میتوانم خدایا یاریم کن. تو وقتی که همه چیز مهیاست، هیچ خطری تو رو تهدید نمیکنه، تو دیگه اگه موفق هم بشید این لاف بلوفه. خوبه که انسان تو بحران ها مدیریت داشته باشه، تو بحران ها انسان ساخته بشه. از آسایش تولید نمیشه، از آسانی تولید نمیشه. این یک فرموله. انسان موجودی ماجراجوست. تا انسان ماجراجویی نکنه خلاقیت و اکتشافات هم نیست. هر ماجراجویی یک آسیبی هم داره. امروزی تو صفحه مانیتور جلوت نشسته، صفحه تلویزیون، اعماق اقیانوس ها رو و صدها گونه های دریایی و موجودات تو دریا و طبیعت زیر آب. و شما میدونی که چند نفر رفتن زیر آب، کوسه زدنشون، پاشون قطع کرده، اصلا بالا نیامدن. ما اگر زیر دریا رو روی صفحه موبایلمون میبینیم، تو اعماق اقیانوس‌ها و همه موجودات و همه چه اوصافشون، خواصشون، مسائلشون، به خاطر یک عده‌ای ماجراجویی کردن، آسیب دیدن تا این خلاقیت ایجاد شده. خداوند در قرآن میگه شما هم این سوره 100 بار خوندید، 1000 بار خوندید. فإن مع العسر یسرا، إن مع العسر یسرا. خداوند گفته، 2 بارم گفته که شاید فکر بکنید که از آسانی است، ولی گفته إن مع العسر یسرا. بعد از سختی و تحمل زحمت و قبول مسئولیت و سختی ها آسانی حاصل میشه، یسر حاصل میشه. من 1 سال 7 تا دانشجوی 1 رقمی 2 رقمی صنعت شریف رو دعوت کردم تو بندرعباس، تو استان هرمزگان. هر 7 نفرشون شیعه بودن. اون دوستم که به من پیشنهاد داد، آقای زاکری، شیعه بود. گفت شیخ من میخوام دعوت بکنم دوستانم که بیان استان هرمزگان 1 رقمی 2 رقمی صنعت شریف. کسی از من حمایت نمیکنه، شما حمایت میکنید؟ خانم مهندس باغستانی گفته برو سورو پیش شیخ، اونجا یه انجمن دارن. نه آموز پرورش، نه هیچ اداره از من حمایت نکرد. من از دوستانم دعوت کردم بیان تو استان ما که محروم راهکار بدن به بچه ها، به پیش دانشگاهی ها، به دبیرستانی ها، که چطوری حسام اسفندیارپور سیرجانی رتبه 3 صنعت شریف سال 79 شده رشته برق. گفتم پسرم با هواپیما میخوای بیای یا با قطار، با ماشین؟ گفتم خانه های ما پر از ماهی و میگوست، فریزرهای ما، خانه هم داریم، جا هم داریم. دانشجو قانعه، با یه ساندویچ هم سر میکنه. 1 هفته تو خونه شخصی من بودم، با 10,000 دانش آموز من تو استان هرمزگان جلسه برگزار کردم.
آن شبرش تحویلشون نگرفت. ولی روزی که میخواستن برن دیگه از شهروندگی اداره کل دعوتشون کرد، خیلی هم ناراحت شدن. اونجا حرفای تندی زدن بهشون. شما ما رو تحویل نگرفتید، گفتیم تو نمازخانه یک شبانه روزی ما میخوابیم، یه فلافل به ما بدید. گفتیم ما نمیتونیم، ولی من این کارو کردم. اینا رو میگم که میشه خیلی کارها کرد. 7 روز تو خانه من بودن، با 10,000 دانش آموز من جلسه گرفتم، راهکار دادم. یه روز خانم دقوقی که مدیر دبیرستان دخترانه شاهد بود، الان تو اداره بندره، تو اداره بندر منو دید، گفت شیخ دیگه از اون دانشجوهای سنت شریف دعوت نمی کنید. تا چند ماه این دخترای دبیرستانی تو شاهد اصلا حال و هواشون عوض شده بود برای درس خوندن. شما درس میخونید. تحقیق که ما کردیم نمره بچه هامون افت کرده. هر کدوم تو دانشگاه توی گوشه نشسته منزوی. ما یه طلبه داشتیم اینجا تو مدرسه بندرعباد، دانشگاه قبول شد، گفت شیخ من برم دانشگاه یا ادامه بدم اینجا؟ گفتم طلبه زیاد داریم، تو برو تو دانشگاه. رفت طرف برازجون و بوشهر اونجا، چند سال اونجا من، نزدیک به 100 خورده دانشجو چه شناسایی کرد از بچه‌های خودمون. چه تحولی اونجا ایجاد کرد. بچه‌های خوب و هدفمند رو شناسایی بکنید، شیعه و سنی رو شناسایی بکنید. اونهایی که دلشون برای این خاک و برای این استان و برای این کشور، این خاک مال ماست، میهن ماست، نسل جوان آیندهم بچه‌های ما هستن، بچه‌های همین سرزمین هستن. کس نخواهد پشت من جز ناخن انگشت من. شما جوانی درد جوانان رو حس میکنید، خودتون رو پیدا بکنید. وقتی تو ایستگاه قطار یه روز فرستادمشون بازار که تفریح بکنن، چیزی بخرن، یه نفر رو همراهشون کردم، آقای بهور سعدی. گفتم نگاه بکن اینا چی میخوان. با تازه حالا یه چند مدتی میشد، 1 ماهی که ویدیو CD آمده بود. سعدی میگفت نگاهشون کردن، رفتن دست گذاشتن رو هم ویدیو CD. بعد گفتن چنده؟ بعد پولشون در آوردن، گفته بود 30,000 تومان. پولشون رو شمردن گذاشتن تو جیبشون. 30,000 تومان نداشتن که یک ویدیو CD بخرن. این حسام اسفندیارپور وقتی صحبت میکرد برای پیش دانشگاهی ها، برای اون برای دوم دبیرستان، سوم دبیرستان، میگه من پول نداشتم که یه دوره کتاب بخرم. 2 نفر با هم شریک شدیم، یه دوره کتاب گرفتیم. روز 9 ساعت مطالعه مفید در رو قفل کرده بودیم. تو پارک درس خوندن که آدم درس تمرکز نداره، بری تو پارک و کنار ساحل و بعد یه نگاهی رو کتاب میندازی، یه نگاهی به ماشینا، یه نگاهی به موتورا، یه نگاهی به آدما. روز 9 ساعت در قفل میکردم. میگه مطالعه مفید رتبه 3 شد. 30,000 تومان تو جیبشون نبود که یه ویدیو CD بخرن، پول کتاب نداشتن. ولی همشون رفتن. قرار مغزاست دیگه. تا قبل از رفتنشون با من تماس داشتن. اینه. شما برای ما خیلی ارزش دارید. اگه شما رو بی‌هویت کردن، جامعه ما تهی میشه. وقتی سرمایه‌داران تهی شدن، بی ارزش شدن، تحقیر شدن، با اخلاقتون و درس خوندنتون و مسئولیت پذیریتون و محبتتون و اتحاد و انسجامتون اجازه ندید کسی شما رو تحقیر بکنه، به شما شبیخون بزنه. من یه دوستی داشتم از اطراف لارستان، خدا رحمتش بکنه، این 40 تا مدرسه و مسجد و مراکز
فرهنگی تو کشور درست کرد. پیرمردی بود، میگه 3 تا پسر داشتم، اینا از دبیرستان تو آمریکا تحصیل کردن، دکترای شیمی، دکترای ژنتیک، از دبیرستان دیپلمشون تو آمریکا تا دکتراشون. دیگه روزی که میخواستم برن، پسرم روبروم نشست، گفتم بابا کجا میخوای برید؟ گفت آمریکا میخوام. گفتم برای چی میخوای بری؟ گفت میخوام درس بخونم. گفتم یه بار دیگه بگو بابا برای چی میخوای برید آمریکا؟ باید پات تو کفش کردی، یه کفش که منو بفرست. گفت بابا میخوام برم درس بخونم. او یه بار دیگه بگو. بعد از 3 بار گفتم پسرم دست به بابات بده. دیگه دستمو گرفت و دستشو فشردم، تکون دادم، گفتم اگر تو میخوای بری درس بخونید منم به تو تعهد میدم اگر شده ماشین زیر پام بفروشم برای درس خوندن تو هزینه بکنم، ولی به شرطی که تو این تعهدی که میدید بهش عمل بکنید. دیگه رفتن تا دکترا اونجا خوندن، لب به سیگار نزدن که هر شب تو کازینو و بار و با یه دختری بعدم موقع برگشتن یه زن مسیحی با خودش بیاره که ما عاشق همین میخوام با هم ازدواج بکنیم. میگه لب به سیگار نزدن اونجا، هیچ کس هم بالا سرشون نبود تو آمریکا. فقط اون تعهد اونو نگه داشت. بعد که دکتراش گرفت گفت بابا از دخترای مؤمن خوب روستامون به من زن بدید. من وقتی میرفتم دبی پیشش میگو شیخ شما روز جمعه بیا پیش ما، درسته وقت محدود فلان ولی جمعه رو به ما اختصاص بده. گفتم پدرم چرا جمعه؟ یا پنجشنبه که شب جمعه باشه یا بعد از ظهر جمعه. گفت میخوام که هر 3 تا پسرام که تو دانشگاهن، استاد دانشگاه، پروفسورن، الان رئیس یه قسمی هن، اینا جمعه دیگه پنجشنبه بعد از ظهر پنجشنبه همه میان، میخوام اینا باشن، حرفای شما را بشنون، با شما آشنا بشن، بدونن پدرشون داره چه کار میکنه تو منطقه. ما این انتظار ما از شماست، از فرزندان عزیزمون که امید ما هستند و سرمایه های پایدار و واقعی ما هستند و ما میخوایم مسئولیت آینده جامعه رو تحویل شما بدیم. قطعا شما هم اونطوری که ما فکر میکنیم هستید، ولی خب چند چیز تو زندگی لازم داریم. یکی تذکر به هم دیگه. حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند خیلی در ما نیست اگر این کلمه رو به هم نگیم.